بینندگان گرامی، اگر بخواهید که سری وقت از نوارهای نوی ما با خبر باشید، این تکمه را زیر کنید و همچنین در کانال پادپیساتسیا کنید و تکمچه زنگوله را زیر کنید. سلام علیکم بینندگان گرامی، شروع میکنیم برنامه را با نام و یاد خداوندی خالق زمین و آسمان. خوب بینندگان گرامی، موضوع امروزه ما بسیار یک موضوع مهم هست، برای همگان لازم هست، چی زن باشد چی مرد باشد، چی بگیم که جوان باشد چی پیر باشد، بسیار یک موضوع مهم هست که موضوع را تا آخر همراهی کنید. انشاءالله که برای خودتان یک نتیجه خوب به دست می آورید. بینندگان گرامی، موضوع امروزه ما میخواهیم که با درخواست بعضی از دوستان و همچنین نظرات خودمان درباره سنگ گرده صحبت بکنیم. این یک موضوع بسیار کلان هست و در یک صحبت ما نمیتوانیم که همه این را بیان بکنیم. به همین خاطر ما در این برنامه میخواهیم که برای شما بیان بکنیم که سنگ گرده یعنی خودش چی هست، چی خیل پیدا می شود و همچنین نشانه های همین بگیم که کسی که سنگ گرده دارد یا ندارد، همین نشانه هاش ما بیان بکنیم تا اینکه شما خودتان تشخیص بدین و بفهمین که آیا شما سنگ گرده دارین یا نه، و اگر داشته باشین حتما باید چکار بکنین، ایرا از قفاش بشین، تبابتش بکنین تا اینکه برای شما بسیار خطرهای جدی دارد. انشاءالله که خوب دقت بکنین، ما بعض تحقیق انجام دادیم، انشاءالله که آن چیزی که به دست آمدگی هست برای شما بیان میکنیم و در ویدیوهای بعدی ادامه شد، یعنی راههای از بین بردن سنگ گرده را و برای چی به وجود می آید اینها را هم بیان میکنیم، راههای درمانهای طبیعیش هم بیان میکنیم. خوب بینندگان گرامی، ما یک چند چیز یادداشت کردگی هستیم که اول برای شما بیان بکنیم که خود سنگ گرده که میگن یعنی سنگ گرده چی هست. سنگ گرده یک رسبوهای هست که بسیار سخت از نمک و مواد معدنی هستند که در بگیم که همون گرده انسان یا که همون راه خارج شوی ادرا یعنی پیشاب انسان با وجود می آید. خوب بینندگان گرامی، یعنی نمک و بعض موادهای معدنی هستند که از همین ها بسیار اینها از کلسیوم و همچنین یا که اسید با وجود می آید هستند. خب اما بینندگان گرامی، سنگ‌های گرده یعنی سنگ‌های گرده که هستن از یک دانه ریگ که هستن، ریگ چقدر میده هست از همین قدر سر می شود تا کلان شده میشه که بعدش تا حتی یک دانه یک چهارمغز هم هستن. اما به اون صورتی که مثال بیان شدگی هست و تحقیق کردگی هستن، پژوهش کردگی هستن، در یک سال 1 میلیون نفر به خاطر درد شدیدی که همین به وجود میارد به سکاریا که همون اورژانس بگیم که علاقه میکنن تا اینکه اونها را به بیمارستان برد از روی درد شدید همین. اما با اون تحقیق هایی که در ایالات متحده امریکا بگیم که تحقیق کردن و به نتیجه رسیدن، از 11 نفر 1 نفرش دارای سنگ گرده هست. اما با اون تحقیقی که میگه محققان رسیدگی هستن، از زنها و مردها به همین دوچار سنگ گرده زیادتر هستن. یعنی اگر از 10 نفر 1 نفرش اگر از مردها باشد، از زنها از 7 نفر 1 نفرش دوچار همین سنگ گرده هست. خب بینندگان گرامی، بعضی از نشانه‌هایی هست که ما برای شما بیان میکنیم، اینها اگر در شما باشن امکان دارد که شما به همین سنگ گرده دوچار شدگی هستین. کسانی هستند که اگر همین سنگ گرده خودش یک چیز هست که در حال حرکت هست، از این قسمت به یک قسمت دیگه حرکت میکنه، چی خود باشه چی بزرگ باشه، در همون حال حرکت همو امکان دارد که یک درد شدید برای انسان پیش بیاید و ممکن که با گم شود با دوباره همون درد پیش بیاید. اما این یک از نشانه ها است. یک از نشانه های دیگه همین هست که انسان وقتی که پیشاب میکند همون رنگ پیشابش یعنی همون ادرارش اگر صورتی باشه یعنی مثل چهره انسان باشه رنگش پینک، و یا اینکه سرخ باشد و یا اینکه قهوه‌ای باشد مثل کافه باشد، اینها نشانه های هستند که
این انسان در گردهش چی دارد؟ سنگ داره یا که سنگ با وجود در حال آمدن هست. و همچنین بینندگان گرامی کسانی هستند که وقتی که از خواب میخیزن یک درد هست در میانشون کمتر، اگر درد احساس میکنه که بعضی ها همین هم که باشه، ایران یکی از نشانه های سنگی گرده هست که در گردهش بگیم سنگ داره. و همچنین بینندگان گرامی یک چیز دیگر را بیان بکنیم که بسیاری همین سنگ های گرده هستند که اینها همین خلقش رو با وجود میآیند و بعضی هاشون اکثریتش همین خیلی با به سبب همون ادرار یعنی پیشاب کردن همین خیلی با از بین میروند. از همون بگم که لوله که پیشاب رد میشود از همون اگر رد شدن با همین خلقشون بیرون میشوند، دفع میشوند. لیکن بعضی هایش که ماندن و نیاز دارن تا اینکه ما چکار بکنیم، ما صحبت بکنیم با همون دکتر یا که با دکتر صحبت بکنیم و اینها را سعی بکنیم که از بین بریم که با اون درد شدید گرفتار نشیم که اون خطر سخت برای ما نیارن. مثال خوب بینندگان گرامی، چیزهای بعدی که میتواند که از نشانه های همین بیماری برای همین درد گرده باشد، کسانی که زیادی بعد حاجت میروند، یعنی از روی پیشاب زیادی بعد حاجت میروند و برای پیشاب کردن، این هم یکی از نشانه های هست که این انسان مبتلا به همین سنگ گرده هست. این یکی از علامت های بارزش هست. ممکن که بعضی ها فکر کنند که این از روی پرستاتیت هست، از روی خنکی هست. از روی خنکی همیشه و یکی از نشانه های بارز و آشکارش همین است که این انسان سنگ گرده دارد. و دومین چیزی که هست باز خون در پیشاب، یعنی انسان وقتی که پیشاب میکند همراه با پیشابش خون میبراید. این هم از بگیم مبتلا شدن به همون سنگ گرده، یعنی در گردهش سنگ هست. و رنگ های این خون ما بیان کردیم بینندگان گرامی. و نشانه بعدی که هست برای ما میتواند که خوب ما درکش بکنیم، وقتی که انسان پیشاب میکند پیشابش اگر بسیار بوی زیاد داشته باشد، بدبو باشد، این هم میتواند که از نشانه های چی باشد؟ سنگ گرده باشد که بوی بد کردن پیشاب انسان به طور معمولی زیاد بوی بد نمیکنن، اما وقتی که بوی بد کرد، بوی سخت کرد، این معلوم میشه که انسان در گردهش چی داره؟ سنگ داره. و یک پژوهش دیگه نشان داده هست که حدود 8% از افرادی که به همین سنگ گرده مبتلا هستند عفونت دستگاهی ادراری دارند. یعنی بعضی هست که عفونت ادراری دارند، ممکن که فکر بکنن که از روی همون خنکی یا چیز دیگه هست، نه که همه این سبب اصلش از روی همون سنگ گرده هست بگیم بینندگان گرامی. و همچنین کسانی هستند که وقتی که حاجت میرن برای پیشاب کردن، همون پیشابشون خوب به طور منظم نمیبره، کم کم میبره. این کم میبره باید کمتر خواب میشه، مهم میشه، باید کمتر میبره. کم کم پیشاب کردن، خارشیدن پیشاب از همون حالت تناسلی کم کم در آمدنش هم این نشانه این هست که این انسان در گردهش سنگ دارد. خوب بینندگان گرامی، و یکی از نشانه های دیگرش این هست که انسان چکار میکنه؟ بگیم استفراغ یا که تهوع، یعنی دل به حضوری. این هم از نشانه های بگیم همون سنگ گرده یا که مبتلا شدن به سنگ گرده در انسان هست. این علامت های بودن که ما برای شما بیان کردیم تا اینکه اگر شما یا که کدام از شما ها اگر این نشانه ها را داشت، مثال سحری میخواد وقتی که لباسش میپوشونه کار رفتنه که یک درد سخت کمتر میخوابش با وجود میکنه، با درد دو میشه. این همه اینها نشانه های هستن که انسان در گردهش چی هست؟ سنگ هست. و همین خاطر وقتی که یکی از این نشانه ها در شما بود، اگر شما این نشانه ها را در خودتون دیدین، یا را حتما جدی بگیرید، سری وقت صحبت بکنین، مراجعت بکنین به دکتر. و یا اینکه آینده انشاءالله ما ویدیو میکنیم برای از بین بردن این در خانه با راه‌های طبیعی یا که دکتری ما بیان میکنیم. خدا خواهد شما اینها را پیگیری بکنین، حتما عمل بکنین تا اینکه همین سنگ‌های گرده شما با آسانی و با راحتی از بین برون گم شوند، تا اینکه خدای نکرده آینده شما دچار دکترهای وزمین و یا که جراحت‌های وزمین قرار نگیرین، تا اینکه شما را برن جراحت بکنن، زیر تیغی بگیم دکترها قرار بگیرین. به همین خاطر اینها را خوب دقت بکنین، خوب مشاهده بکنین. اگر این علامت‌ها باشن شما خوب جدی بگیرین خودتون. و امیدوار هستم که انشالله همیشه موفق و سربلند و سلامت باشید و خداوند هرگز ما و شما را به بیماری ها گرفتار نکند.
تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهداری همه ما و شما باشد.